رستم در شکارگاه مشغول استراحت بود که خبر آوردن در این نزدیکی شهریه به نام بیداد که خوراک مردمش گوشت انسانه. رستم برآشفت و گرز به روی شونه گرفت و عازم دژ بیداد شد. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن بشین و گوش کن به داستامینوفن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستی که من داخل اون برای شما قصه میخونم. ما در تلاش هستیم که شاهنامه رو به گونه دیگه‌ای روایت بکنیم تا ارتباط نسل جوان ما با قصه های این سرزمین حفظ بشه و بفهمن که چه گوهر نایابی در ادبیات این سرزمین خفته که ما میخوایم اون رو دوباره زنده بکنیم. امیدوارم که لذت ببرید و سابسکرایب ما یادتون نره و اگر دوست داشتید لطف کنید لایک و کامنت برای ما بگذارید تا ما بتونیم به این مسیر ادامه بدیم. در قسمت قبلی از جنگ هماون گفتیم که با وارد شدن رستم به میدان نبرد ورق جنگ برگشت و کاموس کشانی که امید سپاه توران برای پیروزی بود به دست رستم دستان کشته شد. اما رستم که بین سپاه توران هنوز برای پیران سپهسالار سپاه احترام قائل بود و به واسطه تلاشی که پیران سالها پیش برای زنده نگه داشتن فرنگیس و کیخسرو از دست افراسیاب کرده بود بهش مهر داشت، طی دیدارش با اون پیشنهاد کرد که کشندگان سیاوش رو به ایران بفرسته و خودش هم به ایران بیاد و اونجا صاحب مقام و منزلتی بشه. اما پیران تصمیم گرفت که از این صحبت برای گرفتن وقت استفاده کنه و در دلش نقشه جنگ رو برای روزهای آتی میکشید. فردای اون روز هم خاقان چین به همراه سپاه عظیمش به حرکت در اومد و شنگل پهلوان به کینخواهی کاموس جلو اومد و نشونه رستم دستان رو خواست. اما بعد از لاف زدنهای زیادش رستم به میونه میدون اومد و گفت: باد نژاد فرومایه، پدرم سال زر اسم منو رستم گذاشت. تو یه نادون چرا منو سگزی خطاب میکنی؟ نگه کن که سگزی کنون مرگ توست، کفن بی گمان جوشن و ترگ توست. تهمتن دست به نیزه برد و هی به رخش زد تا شنگل اومد به خودش بیاد و حرکتی بکنه. رستم نیزه رو به پهلوی شنگل کوفت. از ضرب نیزه شنگل روی زمین افتاد. رستم شمشیر کشید تا خون شنگل رو بریزه. سپاهیان شنگل به سمت رستم حمله بردن و شنگل رو از این مخمصه بیرون کشیدن. شنگل با سر و روی خاکی و چاک چاک پیش خاقان چین رفت و گفت: این رستمی که من دیدم توی دنیا هماوردی نداره. خودش مثل فیله و اسبش مثل کوه. تنها راه جنگ باش جنگ گروهیه. خاقان به طعنه گفت: صبح که حرف دیگه ای میزدی شنگل. تنها راهمون حمله گروهی خاقان، هیچ راه دیگه ای نداریم. از سمت دیگه اما رستم شمشیر به دست به سمت چپ لشکر چین حمله برد. هیچ کس یارای مقابله باهاش رو نداشت. سپاه توران و چین
آمیخته شدن و رستم رو مثل نگینی در بین حلقه محاصره کردند. بدانسان گرفتند گردندرش که خورشید تاریک شد بر سرش. انقدر خنجر و نیزه و گرز و تیر به سمت رستم انداختن که رستم گمان برد کاندر نیستان شده است، ز خون روی کشور نیستان شده است. جهان پهلوان با هر حمله 100 نیزه رو قلم میکرد، میقرید و پیش میرفت. دلیران ایران هم از پشت رستم سپاه دشمن رو شکافتند. ز کشته همه دشت آوردگاه، تن و پشت و سر بود و ترگ و کلاه. ز چینی و شگنی و از هندوی، ز سقلاب و بحری و از پهلوی. در میونه جنگ پیران پیش گلباد رفت و گفت جنگ با رستم شدنی نیست. 300,000 سرباز به جنگش رفتن و نتونستن کاری از پیش ببرن. بعد آتیشی به پا شده گلباد. از امروز افراسیاب دیگه از دست رستم آرامش و خواب نخواهد داشت. اما رستم در سمت دیگه با شادی به ایرانیا گفت در این جنگ پیروز شدیم. من اونچه رو که چینیا دارن ازشون میگیرم و به ایران میفرستم. برای این کار کمکم نیاز ندارم. خودم تنها به سمتی از سپاهشون حمله میکنم و شما هم به سمت دیگه ای سپاه. نخواهم ز ایرانیان یار کس، پی رخش و ایزد مرا یار بس. رستم گرز گاو پیکر رو به دوش گذاشت و این بار به سمت راست سپاه حمله کرد. چون میمنه یا سمت راست لشکر به هم ریخت، در میان این کشمکش چشمش به ساوه شاه که از خویشاوندان کاموس بود افتاد. ساوه هم تهمتن رو دید و تیغ هندیش رو کشید و دو پهلوان به سمت هم حمله ور شدن. به رستم چون این گفت ای ژنده پیل، ببینی کنون موج دریای نیل. رستم تا این حرفو شنید دست به گرز سام برد، به روی سرش گرز رو چرخوند و به کلاه خود ساوه کوبید. برآورد و زد بر سر و مغفرش، ندیده است گفتی تنش را سرش. وقتی ساوه کشته شد درفش کشانی به خاک افتاد. تهمتن وقتی کار میمنه یا سمت راست لشکر رو ساخت، رخش رو به سمت چپ سپاه توران تاخت. اما در سمت چپ سپاه توران جهار جهانی زیر درفش سیاه بزرگی مثل شیر ایستاده بود. وقتی کلاه خود رستم رو دید فریاد زد ای سگزی، من کینه توران و چین و یک جا ازت میگیرم. جنگ تا این میون فقط با منه. جهار از دور به اسب نشست و به سمت رستم تاخت. وقتی به تهمتن نزدیک شد یال و کوپال رستم رو که دید رنگ از رخش پرید. در لحظه فکر کرد که اگر فرار کنه و زنده بمونه بهتر از اینه که ازش به عنوان یه پهلوان مرده یاد کنن. پس اسب رو برگردوند و به سمت قلب سپاه توران فرار کرد. کمی که رفت سر برگردوند که ببینه رستم کجای میدون جنگه، اما دید تهمتن مثل تند باد با رخش در پشتش داره میتازه. جهار نزدیک قلب لشکر چین که شد دیگه خوشحال بود که فرار کرده. اما تهمتن دست به نیزه برد و آنچنان با قدرت نیزه رو پرتاب کرد که زره جهار رو درید و پهلوان تورانی مثل برگ درخت به زمین افتاد. نگونسار کردان درفش کبود، تو گفتی جهار جهانی نبود. سپاه ایران از هر سمتی جنگ رستم رو دیدن و فریاد شادی زدن. گودرز و طوس به سمت رستم حرکت کردند. رستم بهشون گفت 100 سوار نامی و لشکرشکن پیش من بفرستید تا همین حالا اون فیل و تخت عاج اون چرا که خاقان چین داره ازش بگیرم و به ایرانیا بدم. از ایران بیامد دلاور 1000، زرهدار با گرزه گاوسار. تهمتن رو بهشون کرد و گفت نامداران، اگر یکی از شما از این جنگ فرار کنه، نه تنها بند و دار و چاه در انتظارشه، بلکه کلاه کاغذی به سرش میذارم و توی ایران شهر میگردونمش. وقتی رستم به همراه سواران به سمت لشکر چین میتاخت، آنچنان گرد و خاکی بلند شد که نور خورشید
به تاریکی در اومد. وقتی رستم به قلب سپاه دشمن رسید فریاد زد: که این پیل و این تخت عاج به ایران سزاوار کیخسرو است که او در جهان شهریار نو است. خاقان چین وقتی این حرف رستم رو شنید با تندی گفت: تو سگزی و از هر کسی بدتری، همین شاه چین بایدت لشکری. تا خاقان چین این رو گفت سپاهیان چین رستم رو تیرباران کردند. هوا را بپوشید پر عقاب، نبیند چنان جنگی به خواب. وقتی گودرز باران تیر رو به سر رستم دید دلش فرو ریخت، رو به روحام کرد و گفت: پهلوان درنگ نکن، 200 سوار کماندار بردار و پشت تهمتن رو بگیر. بعد هم رو به گیو کرد و گفت سپاه رو بردار و به دست راست دشمن حمله کن و ببین پیران و هومان کجای این میدونن. وقتی روحام به رستم رسید تهمتن گفت: روحام میترسم رخش از خستگی بیسته، اگر رخش خسته شد ازش پیاده میشم. لشکر چین مثل مور و ملخن تمومی ندارن. تو برو سراغ پیلبانا و پیران، سعی کن همشون رو زنده بگیری تا پیش خسرو بفرستیم. روحام به سمت پیران تاخت و رستم کمند به دست به سمت لشکر چین یورش برد. از سمت چینیا فرتوس دلاور با رستم روبرو شد. رستم اسب به کنار فرتوس رسوند و مثل نهنگ اون رو از زین بلند کرد و به زمین کوبید. دستاشو بست و به لشکر ایران سپرد. این بود ویدئوکست پادکست داستامینوفن و قصه شاهنامه به نثر. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید تا اپیزودها رو از دست ندید. اون زنگوله رو بفشارید. لایک و کامنت انگلیسی هم فراموش نشه که این بزرگترین حمایت از ماست تا بتونیم شاهنامه رو برای شما روایت بکنیم. نوش گوشتون باشه و تا قصه بعدی قصتون بی قصه.